سلام علیکم دوستین همدیارین نازنین همشارین هر جاین سوید تسوینید تساشنید تمرد سلامتی از مولا طلبم فوق وقت خوش بید صحت سلامت بید نور پراس ایده خو موضوع سرکنم نور ماشند ماش تاریخند ماش زندگیند یه سخ یه خوشه ممنور روزند امام زمان به دنیایت دم روز تم فکرد مبارک بود لفمت فک وقت سخ ودد تم چدین تم جماعتین تم خیشت تبور فکر مبارک فک وقت خوش بید عشر روز لب مقدس روز لب بزرگ میتید ماش زندگیان ماش تاریخند خب ماش نورینج موضوع ده تعیین انسا چوش از ادمنین لفجن ده خویشن چوی ده این مسئلات گاب دادم ده یو زویرو لب اساسی گاب یو تربیت چیدو به کودکین تا نوجوانین ده نوجوانین کودکین مش باید سرانگ تربیت کنم خب کودکت نوجوان و تربیت کامده وابسته از مکتب سود لبده ایدغال تر چی جماعت دید یعنی ویده تما اویلا وید سلیوفید یعنی خانواده تروید دید تر دادت نان تر غلدین ده خیشت تبورین زا تروید دید فقط اما ماشن پومیر خلقند اگه یک برده خو جامعه ایده به درون ماش زندگی سکنم جامعه شناسی قد تربیت سچستم یا اگه جامعه شناسی ده فقط دنیان دنورتسا دین عرای پویا عرای اساس یه جامعه شناسی دینه جامعه شناسی فلسفه جامعه شناسی علمه مش بعد یک خو پامیر یک دیو هرای پوزک اندر چوش یک دیو درونم کو چه سامده مش پامیر یک دیوند کادند بعد از مش فکر کنم بده کودک نوجوان سرانگ تربیت کنم دینه لبده اکواد مردمین ده فکر کنین ده دین و علمت فلسفه نفهمین یا من ده عقل اجازت ویور ندید یعنی ده عقل کور نبد دوین بعد لوین ده اگه هر چیز کتابن سیاثش یعنی ده قرونن سیاثش یا دیگه کتابین سیاثش اگه باید ماش زندگی کنم اما شیعیند اسماعیلیند از فقط لبده عقل قدم ادنال راست کتاب هر چیز سنوشت اما یک کتاب اکوی اصران دیوان نوشت شده مردمین اکوی اصران زندگی چه چوش یا اکوی اصر مردم یا نورینج مردم نست نور باید و ماش علمه ات فلسفه وام قدی کار کنم خب ماش بومیر خلق عموما فکر فلسفه دیوند یه دست لب قدیم است زمانی ده مصر پیدا سود یا که فلسفه مصرایزم
قین ده آدم مترائزم دین لفت مترائزم فلسفه زندگی بود کس دن دیده فلسفه فکر چی دو اد مش خلقت یه میراث ریدش یه ده بعضن تشنیت از بعضین دلیوین رو امام مظهر خدای امام نور خدای امام خدایگانه حلول ار آدمین کشت دید شیع لب مذهبین ده بیبدرون دین دست که گاپینس ده دادین ایکو فلسفه یا فکر چی دو به فلسفه ده داد امام خدای پیغمبر فقط دید فلسفه دیور کنین ده ایدس گید خوش کتا تنانت لیوین قاق فکر ده نکنین لیوین ده در دلیل باید در ویده ده چیزید میث الوین ده تلوین ده اید مهرت میثین جدا از یک دیگر مهر یعنی خیر میث خیرند اکو به چیز لیوین شلوه اکو به شلوه ایده یا یادش ارزمادت یا داد ار میث را ایده گویو دست گاپی ده پامیرند چوپانین یه بای درونه بینید ده یک بارت یه نور دید تردن بای درونه تا از ایدن میث را تولد شد ایده چیزی ده اگدین ده تاثیر دیگه دینین تمس سرنگ لپی ده عیسی مسیح مثل وینید ده گویا اسی باکرا جنکند ایده بیچار جنکند تولد شد جن ودد لوین ده یه نور خدایی ود عیسی مسیح چیزی که تاثیر ده پیغمبر اسلام هم مثل وینده غار درونند را درونند یدخو جبرائیل بده یدخو ورد وحی بود ایک تأثیر مترائزم یا آیین فلسفه مش دادینت با بینده به روایت ده سید 7707 سال در برو میثرا تولد ساسودش ایده چلا الدین ده روز تولد ده کریسمس و تلوین یا رجدستو اید اساساً میثرا روز تولد اید خب فلسفه فکر چی دو درباره دین بعد است علم فکر چی دو بده یک وقت مردم ده وقت لبده علم فکر سکنین وقت نور ایدس کورین چوش ده فلسفه ووش دین قطع علم قطعین لب قریب دی چوش یعنی ده فلسفه تا علم دایم از یک دیگر درد و ده علم دین دایم قریب دی بود ده تسلی دین عالم دین ار مولات ار آدم ده در باره دین گپ صداد بین عالم دین لود ده بعد از دوره رنسانس در اروپا علم از دین صاف جدا شد تا دین لاک شد طاقت خود دین یک خود طاقت قد کلیسان درید خود نه فلسفه پدریدت نه علم اما اسماعیلیا دوره رنسانس اسلامی ده یا از به طرف خلیفه فاطمی مصر از به طرف مامون رشید دیگه دوران دیده ده تلوین دوره رنسانس اسلامه دیگه از ده دوران ده دادین همین فلسفه این درو تر مذهب این درو وید صد یعنی ده اسماعیلیین یکی از قاق هم بتسلیو ده ارو دین قاق فکر چی دو بده ارو تود بنده تند حق نسته ده تو سوال که تود بنده تند حق نسته ده تو پیشت تو فکر چی دو هر چیز کتابن سیفتش اکویتی بفهمه اما ازیدند دوره یاده ابو اسحاق یعقوب سجستانی تا فلسفه یونان ویرد دیتا کشتر اسماعیل قطع خو یعنی ده ایدس ده کشت ده اید مذهبر یه خاصیت فلسفی دید یکو خدای ده حواله به تلوین یا خدایی که ده اولت واجب الوجود یوتسا ایدت او یکمین بار ویرد ده اید از فلسفه یونان یادچین یعنی ده تعریف اسلام تعریف نبود خدای است لذین تم به خدای کار نیست هر چیزی تسوید اکویتیو تم به کار نیست اما یک دوی و تسپیکس ده خدای اکم دنیای ترنگ پیدا چود
در دیوند جواب نور لدن پیدا جوش اما بعد از دیده ناصر خسروی داد پراس ده اسحاق یعقوب سجستانی بخصوص داد یدین داد ایده فلسفه قطع لوین ده عقل کلتا نفس کل ده پیدایش یک من دنیا را داد دلیلین وارین ده ایده دلیلین قطعی ده دنیا ات کائنات فقط پیدا سادش ایده از یه چیز انداز پیدا ستاو ده نور اکید بیگ بانگ یا مهبانگ ده سلیوین فرصته ادمس اده اکتر ده لپث قریبه ده از یه چیز از نبود اما اصلا ده یه چیزی ده پیدا ساد اده و دلیل یا اکو حق لفود اده اوله خدای پیدا سجود یا حق لفود یعنی عقل اکو ذره ده یا الذرة زلك ولوين خو اسبنده بیگ بانگ اندو بتسلیونده الذرة خو یوش چیفت خو اسبنده پیدا شد ید اکید خو بتده حق لید خب نور مذهب اسماعیل فوق چیزات علمت فلسفه فکر کشت مثال شده اکوی رقمی ده فلسفات لوین ده تماگو کتاب بخاری تشویه ده دیگه مردمی نردیا اقدس اهمیت و مندت ارزش و منده گویا یا بعد از قرآن دومین کتاب مسلمانین اما تماشا چیزی تو هم درونند خرافاتین ده نال چربس ارجان ده تسوینید دم زینید اده نمرودن ویوز پاف شد نال ده وزن چیزر وام ضم تسلقتا مغن چیزر وام ضم تسلق نست دنجت ده نوح پیغمبر سیاد خو بعد ایده فقط زندجانی نتسوی در کشتی وزن چیمته نوح هم زوغ چود خو ادشت و من درو وام ضم تسلقتا وام شرمگو فقط ونینتا یا بی شرمت بی هیو آیا ایده اسماعیل ایده نور اکدیو گا پینرد یو باوری دید ایده یو علمت فلسفه درباره دین فکر تکیشت علمت فلسفه زندگی تکیشت یو قطعا ادساج گاپینرد باور ندید داد گاپینن اکویف مردمی نرگرید جده و غلط گمس دین فکر کنین دین فکر چی داوند دمس ارای علت دند ارای سببین دند یو جهل نافهمه یو شوج یو بیچارگی و سلیوین کم بغله اکدادین ارای سبب دنده یه آدم باید اکدازگاه قاق دین فکر کشت فلسفه فکر ما کشت علم فکر ما کشت دونجا ده یوغل پیشتو شوج درد وندت علم نست دانش نست سلیوان بی علمت بی دانش ده معنون است ده یو مکتب نشیج لب آدمین ده مکتب نشیج فهمی واد دکتورو این زوگشون فهم برای چیز خو اما بعد غلط اگه قاق درباره دین فکر کنین علم مرد اجازت ندین ده تر دین یو دید فلسفه را اجازت ندین ده تر دین یو دید یو شوج ده دو ده شوج دارین ده تسپیشتین وقت دوزخی کو ساوین کو ویفت خدای مجازات کشت ایده در جنو سببین و یو کم بغله کم بغله مز وارد ده دو علت دن وید یو کم بغله مدل و میده کم بغله بیچارگی ده بی پولت کم بغله یو ده یو کم بغله علمه ایده دی علمت هم گاب داد اما دی کم بغلی دی مش فقر دی تلوین دی اصطلاح فلسفه ید از ایدن سویده تمام چیزی در طالبان داعش بوکو حرام خوی دیف افراطیین یا اکستریمیستین تمام سنجابید فوقتین تر دیف اکواد جوانین دی وادین کار خور نورود بیکورایم ود لبدی در اروپا از امریکا کانادا این دیف قطعه جایی واد مسلمانین سیده وادی بیکاره وادی مکتب نشید وادی زندگی ورقینه شد آخرین اندای خو توی دین اکتر دیف ویرونگرین شروع شد ایده پس وای هم بیاد اکتر دیده بی علمه یعنی نودونه جمع شوج درتو جمع ایکو فقر یا کم بغله یک جو دادسین خدا دی آدم رمیده یو باید ایدیز دتلیوین دوگماتیک یعنی ده ایدیز قاق فکر یا کشته ده ارو هم دین ما هر چیزی میف کتابین اندی مثلا هم دین ما یکم دین غیر رسمی ای چیز نیست
همو اسماعیلیان ام فکر فلسفه اسماعیلیان است، ام فکر علم اسماعیلیان است. دیگه به مورد نیست ده ماش امام لفته تما علم شوید، تما علم شوید، درس شوید. دیگه زیادن ده ماش باید گیده شش ده اجازه داده ده اک ده خواب یه دچک در موضوع زبین زاکو دوارم اک در مخواب ده کودک باید سرانگ تربیت سوید. کودک تربیت چی داورد یکم سر اساسی ده کودک باید حرمت سوید. ارتو سن سال زلیک سفید یه باید حرمت سوید. ور باید احترام سوید. ور باید ودادت نان بس چشم ما کین ودادت نان فوق وقت کد به ما دادین مالی من تو قرار نست تو تا نفهمه تو کودک تون پدیو گاپین کور نست. ایدی یکم دیده باید کودک لپاش حرمت سوید. دوم کودک باید آزاده دادش سوید. اما به آزاده مثل بو سرانگ فهمیدم یه چارچوبا یک برکنی تو تلوین روز تلوین رام کن. ورد به رام که ما دویست ورد از گوی ما دویست ده تو تمیک می درونند. اما این تو خیزم بدی که چارچوبا اتا تو به تربیت که اکتر ده نگجید تو ویدن ورد حرمت قده باشنده قده ده پوچک رزین دستگاه کورماک دستگاه گندا و گندگین ورد کودکونال کودک زفته ورلو و اگر تو سالی ویده نفهمم آدم تا دوزخ سویدت آدم تا دیوین دادین خالی ور نست ورد اک دوی زفته ورلو اک دوی حقل برابر قطع تو ورلو و یه تو باید بیده دفاند یکی کودک ارتون زولی که سفید فرق نکشید سندیک سلام ورکنید. پرو اسود دور سلام شد یا تا شرمنده سود یک برگته تو سوین یا تا پرو اس تو تر سلام کشید. کودک قطع بازه کنید. کودک قطع اساسه ودادت نان و خدیر ورو و خدار یخ یو غاز بس ویدیو غدا بس وید فرق نکش مقصد کودک و قطع بازه باید سود. یکو به داد یا بنان یه دیوی چه سنده یو بازنده سفید و همس یعنی ایکمان دیده باید ذا آدم باز ایک بازنده سفین یا ارای آدم ایک بازنده سفید دادت نه فرق نیست دیگه کاری ده رو یا بافت ده زباده وید سکنید یه دین ایک ده وقتا ایدی کودک قطع ام بازه سوین ده قطع بازه کنید. امام علی اند یه حدیث ده نالی ده ارچند کودک سفید ایک کودک قطع تمام کودک خو کنید. یعنی ایده یکو کودک هر چیز سکشت لودم میده در چارچوبایی که در چوش اره چارچوبایی در جوش یا تمخیزند اما ایده کودک قطع کودکانه بازی کنید ده کودک اکواد هر چیز بازینگاره کن سویه و قطع زید خو و قطع نثید ایده یو فهم دیده مند اکودند اکم میکورسته کنم یم گنده نیست یه ورد لب محبت به قطع وید یو فهمتک دی چی دنده یا منان یا متات یا مورو یا مویخد مادین لب موجیوج وزم میورد لب عزیز اكيد محبت اقدس يودده تمت اقدام خو چارچوبا مس وارديته ده رهایت کنيته ده ويد لب جيو چود وقتی ده محبت چود ورده ده حرمت چود یا ده اكاز يدن ده هر چیز دیگه ورد ساليو ويد یا تا وارديته ده یا نغوشد آیا کودک ده از چند سالگن ده کودک باید تعلیمات دینت مذهب وقت سرسوید کودک از 8 سالگه یا 4 سالگه ده یا خدای در فهم سود یعنی ده یا تا یه چیز ونده یه باوری ده یه چیز یست ده یا خدای یا تا از خدا دادن از اولادین تا شین ده خدای است ایده کودک ایده خدایند ده صفتین لوید ده بشندین خدایان لوید ده کودک ایده سن سال ده خدای یه مهربان یا خدای غفار یا خدای بخشش ده یا که خدای روزه دید خدای رزق دید خدای مش جیوش خدای مش رفیق خدای مش دوست ورد یه خدای ده یه خندون ود یعنی شنت مدون ورد رسم کنید اما ایده غل اکید خدای ده
قرحون ده کتاب اوی دیگه دینن ده ای خدای بدقارت خدای رو تیش بیت خدای دست گذش دیوانه چت کودکر لیفدو در کور نیست بیشت نقل کودکر در کور است اما دوزخ باید رنوش سید کودکر از دوزخ شد چی دوگه اچت در کور نیست کودک لکه ایده خدای دست گه فکر ده خورکشته یکیت خدای مس مجنو یک کودک اما یک کودکی ده لب با تربیت یک کودکی ده لب پشروی پینیز یک کودکی ده یا ستن خونکشت یک کودکی ده خیدن یا خونکشت یک کودک یا خدای ده یا مثل مجنوبیات خو بازه و سکشت یک ده خو بازن ده ایچ برغا ندید ایچ ندید ایچ قطع ذهب نکشت ایچ نمو نکشت یک دست که خدای باید یک ده کودک دک چوشت اما ایگو خدای ده وند پولیسراتت وند خدای ده وند رو جهنمت وند رم یاد ستودت آدمین تیاسین رم تا پذینینت ایت کودک ده ایکازی دندت ده ایت ایگ ده خدای ظالم فکر کش خورد ایت ایگ دست گده فکر کشته ده روید ای آدم ظالم ده ایت بدقار مدوم تیش بیتید دونده دراز بونین دونده اوزا که سلاد ترکال خو موث دن خو نفهمم دن چیز خو ایت ارچای پدن ده صدی ده ایگ ده خو موث قطع وزیدت ویتا پیش داشت ویتا یس ویتا اریوت سپته ویتا زنده زیند دیجات کودک باید در باره دیو جنو گاپین ده داد کودک شد سکنین دیو لیفدو در کور نیست تر 5 سالگیت 6 سالگیت تسود کودک اکویف چیزی نده کودک کردمش اسپروث سلود ایت عاشق خدای سود خوب است ایده از کودکان ده ایده خدای دست تصور خورچو جده ایده جنوبی غضبوت یا ده جنوبی غاصبت ایده لب توزاد لب بشاندت لب خوشوی بوزه کشتد ایکازی دنده ده اید در خوک سالگیت 5 سالگیت اید عاشق خدای سود ایده دوران دیده ایده خواهم سن سالین قدم استنید ایده لطفت کرامت مهربونت بشاندی خدای نقل تکشتد ایده جیو جیده ایده خدای ایده همیشه دقت ود الا بشان رفیق درد الا بشان دوست درد الا بشان آشنا درد اما ای چیزر دیده ده نورید چیزر دیده ده نویند ایده شد چیزی دیده از یدن وستات نگجیسم در ده طرف ده تر وف سالگیت وقت سالگیت کودکند چیز خصلتینت خاصیتیم پیدا سد یا تا نشتیست ده تلیفین وجود اثبات وجود خدا یعنی ده یا تا سوده ده باید ده خدایش یو ثابت کشت ده خدایش یو باید ورید ده اکید خدای ده داد خش روی صفتین اندنسا ده دسگه ایت سیده ایت باید فهمش سود یز باید دیوریوم از دوینم ایده کسی دنده ده کنجکاوه در باره خدایت در باره خدای وردا سر سود و یکی دنده درتا سوالین در پیدا ستا و سوین ایده خدای چیز خدای ترنگ خدای کادند یکی دنده باید دادت نانین چیر کنین دادت نان خود زندگی فیلم جنوب ایدی کودک در او نقل چی دو سوین ایده ترنگ زندگی واد چوش وادین ویف زندگی قینی ویف زندگی ده وادج ویف زندگی ده بشانده وادج ویف هر چیز ویف زندگی ده سوش دین یه فیلم جنوب ایده کودک در او نقل چی دو سوین و دی کودک دست تصور سوده ده اید فقط دیده دادین ده تسوینج اید از خدای بعد از دیده وجود خدای قطع ایده یو کادند سرانگیو تامر دیده وستا یکسی یکم سالوندکینت پتیراج کودک در او سفینتو و از ایدن تا تریدید دیگه نیم ده تربیت چی دو تا دیر تر مکتب نیم تا رستر دادت نان مکتبند باید دیده معارف کتابی کشته ده کتاب دینی کشت و ایده نور مسلمان دولتی نویف کتاب دینی ده کودکی نرچفویه یا خالی شوجت ویس کودکی شوچیدو کودکی اردیک ده خدای دست گیده الدين بيشت الدين دوزخ الدين يوتس الدين أجدهور الدين ثدو الدين كتابينين أما شيء چیزی ده و يكبر طرز بوده آدم ده فلسفه تا علم فکر چی دو بده لودم بده اسماعیل هم از ابند علمت
فلسفه فکر کنین چیزی ده کودکین هرد اخلاقت معرفت اسماعیلان ده طریقه چیزان ده درصدین بیت العلم درصدی وقت کتابین از کتابین ده معارف اسلام دولتین اندیب تسویدین لبد غلا فرقین وار چیزی دیمان ده از پیغمبرین نقلیین کنین سوگ جنو دیورد نقل کنین از ابراهیم خو تر نوح کشتی نوح بدر تر موسی خو تر دیوین سدین دیو سوگ جنو دیور نقل کنین اده دادین حقیقت دادین ایداد پیغمبرین دادین انصاف دی کودک تقل پیغمبر نفهمد یا کودک تقل دی نفهمد که پیغمبر چاید پیغمبر چیز ورد لوید باشند آدمین ویس دیف پالندین گنده آدمین ویس ده یو بیده ده فهمت ده دنجا ده امسایه این درونن ده باشند امسایه است امسایه این درونن گنده امسایه است بعد بر مثال ویدو ایده ماش امسایه این انسا روی ده دمعلی وید نومن جیو دو در کور نیست مولی ده چیزی ده ماش امسایه رو امسایه این درونن گنده میسیست امسایه این درونن باشند میسیست امسایه این درونن نموگار میسیست شرطگار میسیست یو تا بعد خوبت فهمت ده وادین چای بعد ورد سوق جنوب دیو لیف دویده امیت از که باشند آدم بودش ونوم ابراهیم بودش ایدس که باشند آدم بودش ونوم نوح بودش ایدس که آدم بودش ونوم ایگا بودش دیو سوق جنوب دیو کودکین علم دین قطع ایده سن سولار تربیت چیدو دادن دو غلاده صد بعد داد خوبت دیگه کتاب درو شاید سین از کتاب انت خوبت خو سوالین دیگر داد جواب فرین یک کسی دن دیده ایده کودکین تا دین یه خرافات قبول نکنین داد ایده دین فلسفه تا علمی قبول کنین چیزی ده ماش جامعه شناسی قطع دیوارم ده فکر اکید از جامعه هنده از خوب پرونده دی کودک دویسم ده کودک اما اکدسگه یعنی ده فکر سوق جنو فکر زنده فکر تصویر جنو وارم عکس جنو و صورت جنو خو ده کودک دیو ده پرونده لاکمت ده کودک دیو نگوشت خو دیو از خوکش خو بعد ده طرز فکر اکود دوگماتیک ده دینی قوق تناسید دین تسید ده فکر فلسفه فکر جامعه شناسه فکر علمه بعد دیگه موضوع ده لب مهم یو ده غیر از ادواد کودک تربیت شده دینه اما ده ماش بعد ایده خو فرهنگ خو تاریخ ایده خو کودک سرانگ لوفن کودک باید فهمتو بده اسکایویتش یعنی ده سلیفم اسکایویتش ده معنی تنیده ایگو به از زبا دادت بابین چاین واد ویتس دادت بابین سرانگ زندگی چوش یکو به مردمی که ده انجا ماش مثال برم خو پومیر مردم ده ماش دادت بابین سرانگ زندگی چوش ماش دادت بابن چیز میراث فرهنگ معشریت چی اد سر اساسه ده ماش دادت بابن چیز میراث معشریت چی ماش دادت بابن بیف تاریخ سرانگ ویتس بیف مدنیت بیف فرهنگ بیف زفت سرانگ فودش دی کودک فهمون تو بده ایت ماش دادت بابن فودش بعد ورم ده خودی ده پوچک یار رزین چیزی ده ازم تو دادت بابن تو بابینند ایکم تسود ماشم من نوریز وود اما ایمه مقصد قطعه وود نورم ماش غل نگام اکدس گچوش بعد ایک ده کودک کند ایده امیدوار چی دو تری آینده ایک فرهنگال خود جای تلاکامتا ایک دی کودک تری آینده باشند امیدوار دی که نمیده توت اسمو بیده مکتب شیج توتا بیده مکتب شوی توتا بیده آدم ساوی توتا غلاده ساوی بعد در اردیغوه وستاد دیوید داویده اوزم بی سواد بود اوزم مباب صاف بی سواد بود بی باب صاف بی سواد بود وادین ایک فرهنگ ایک زف ایک تاریخین تو مویت ورود اوزم مثل که خو کم سواد قطعه می خود دوندی کم شیجین قطعه می دست انجور جتا اما اوز من دست باوری ده تو تا می بیده کنه تو تا می بیده یاسیده تر ایگه پشترتمه بیده فهمه یعنی ده ای امانت جناب ایده کودک تو سپورتو خو اید کودک باید دفهمد بعد ایده کودکن ده تاریخ ایدم تاریخی که ده ایک نوری که کودک زندگی تکشت دوام بیارینش زندگی
دی بابین قطع وصل چی دو یعنی ده تمت سفهمه خب بابینت بیوی نومین سفهمیت بیوی زندگیت سفهمه یه تاریخ جنوب ایدی کوده کرد ده نقل کن یه کودک ایک دیویده فهمت یه تخوبت یه تصور تاریخ ایک ده خانواده ده دادت بابین سویت دادین زندگیت شو یه تصور یه تاریخ دن سوگ جنوب ده آمو باب ما فلانه وش و باب فلانه وش و باب فلانه وش وند ما دست گزمت بتوام زمت یکورچوش یه تاریخ افسانه جنوب در اکس ده خو چی جماعتن در سرچیدو خو دی کودک لفدو بعد اید کودک تصور از تاریخ یک جامعه ده اید بنده زندگی زکشتر سوید کودک لب اساسه دیگه این تاریخ لفدو امو نگاتیوت منفیت نای گندگی لیفدو در کورنست دیگه خلق مثل ماش پال را زندگی سکنین ویف تاریخ در لیفدو اما دست لیفدو نست ده رو ماشم باشند دادین گنده یا دادین باشند خود است ایچایت خونه لیفدو زم گنده تا لیفدو کودک در کورنست ده ماشم از دیو بیت ده دست گور لیفدو در کور ده ماشم ذو مردم یودن زندگی کنم پاله بس پاله ایدس گیده ذو امسویا زندگی سم دین تصور شد چیزی ده تصور از تاریخ خانواده این دنیا است بعد در لیفدو بده ایدس گیده ما شدن تو امسویا زندگی سکنم ایدس گیده و خلقین یستده ماش پالن ده مردمین ده واد ماش قطع امسویا گند زندگی کنین وادین و میدان ویف تاریخ ویف زندگی اما دست گین اسکایی وادش سرانگی وادش ید کودا کرتا ید سود تاریخ دیگهین اما بعد لیفدو دیگهین کودک در کور نسته کودک اکس ده زلیکن دهتیو نگاتیو یعنی منفی گنده فکر چی دو در سسود یتا وندی که مغزن رسخو یتا خوش ویدیو نویده دویم مغزن نوشن یتا اکتر دغولگیر همیست اکوی مردم ده به امسویا گنده زندگی سکنین ویفتا بدویند اکوان مردم ده به امسویا اینسا ویفتا یو بدویند ویفتا یو گنده لیفت خوب بعد سرانگ سوید دیتا یو غلاس یود خو زریوتر تلیف خو وی زریوتر ویگا زریوتر دلیف خو بعد اکاس دنده یود ده اكيد بد بينات اكيد جندليف دو يتسرسل اذا بدبختي كده مسلمانين دي كده خوصيت ده خو مذهب ده اميشا اكو مذهب ده تسوين ويت بشان لوين و بيف ديگه مذهب ده اميشا گندا لوين خو اذا كزيدن ده فويدم تربيه خو يكم قابده اد فكر گنده دینت اکز یدن سر سوده مو مذهب سر باشند ایدی دم مپالن سید شیعه اید غوله اید رافضه اید کافر دند پس جون دزریات قط گاب ماده تر دزریات خودس ماده اید اروم یا اید اسم طرف لیفدو ایدی کز یدن یا دیده اکز دی کودک اکز دی زلیکن ده فلسفه تا علم فکر چی دوت از دماغ زن زوادین ایدی اگه ای طرف مغز ایده یو دین فکر تکشت یو ترس فعالتا یکم ای طرف مغز ده یم فکر تکشت فلسفه تا علم فکر تکشت یم تا دیگه قاقسید وستا خو ایده کودکان تا اگه فکر چیدو به طرز فکر فلسفه تا علم تا فکر قاقسید بدت ای چیزت نرس بدت ای دیون رسیده رو دیگه مذهبین گنده دیگه خلق فکر گنده سر بشان خلق ماش اسمو بیده خلق کنیست یا مو خلق یم دنیا ریما تمدن ووج یا مو خلق ده دیگه خلقی چیزت نبود دادین قال موی خستن جوف خودینت ماشان مشیر لیدت ماشان میچودت رو ماشان دیما سر بشان مذهبت ماشان سر ایده کسی دن دیده ایده یه جامعه درونن دشمنه ایدت ایده ارسالو یه درخت نیده خو اتزند از ویش میسوام کت کنیتا یا تا واسوام ویش تساندیست ایکت دشمنه ایکت بدوین توه دیگه اینت ایدت اندیز دا تیز داید بعد از ده مکتب عموما تاریخ ده درس دوش باید تاریخ ایدیف تا گفت سنفین باید یا سوگ جنو نقل سید از آدم زید و من نقل ماسید باید تاریخند از ده اشغالگرات روی ده فلان روی ماش باب ما فلان سلطان و در هندوستان ته عملات شد خب بعد هندوستان اند به مردم زید خب به مردم مسلمان شد در این کودک در کار نیست کودک وای دویود و ده کودک این جزمت
خرافات فکرته یو کشت اده ازمس اکوی جنو ویم مثلا جوام ازمس سلطان محمود جنو ویم خو شمشیر دادم خو ترین دوستون سوم خو کسی دن دیده اگه کودک خوب اگه مکتب اکستریمیست کشت کودک اینرد فیلمی ده و ذات ویف درونن سوید ویف درونن ده زیدو سوید کودک اسوی باید درس وید اکواد کتابین ده ویدو دادنام باید کودک هم به کتاب همیشه چیزنده چدوم کودک چدوم کتابین ده شوید بعد از ده کودک اینرد اگه امکانیت سوید شهرین درونن در موزیم ویدو در کور در موزیمی ویدو درون در نمایشگاهی ویدو درون دیگه مردمان دیگه خلقن ویف زندگی ویوردوشتو در کور و بعد از ده ویف کودکان ده ذهن باید مقایسه سوید ده اوتسالی وینده IQ یعنی intelligence quality ده کودکان هر بار که از ده وف سالگن ده سر سوید ده دادد نم باید یه سوالین خور کنین از هر کاتگوری هم سلی ده دینه فلسفه علمه بعد ده اینک ده کودکان از دیوند امتحان زین وس سن برابر سال برابر سوالین وردادین آمس دین آمس فلسفه آمس علم ایده کچه سینده یوتا سرانگین فکر کشت و چدو من ترپروده و درونن داد دیتن آیا علمت فلسفه آیا دین اگه چیزی بعد ده اگه دین ده از خرافات تسا لبده ده سوید باید دادت نانینت مکتب کار کنید ده اگه ده کودک دوستی که گمس ترپراده وین ده لکه در دل غلط فکر فلسفه فکر علمی در دادش سویده ده در آینده یه دوگماتیک فکرگار دین ما سوید در باره دین اکستریمیست فکر ما کشت در باره دین یا در باره تاریخ یا در باره جامعه شناسه یا در باره هر چیز دیگه مشت انجام باید کودک علم فکر کشت باید کودک فلسفه فکر کشت ماشا چلوف نسته روی دیزگا فیلسوف سود یا تری کارل مارکس سود یا ایگل سود روی کانت سود هر کودک هم اسم کودک باید فلسفه فکر کشت فلسفه باید زندگی کشت و دادت نانکار من دیگه کیدند موقت تیار شد دوستین انشان روی ده از دیگه چیز فایده نک فایده است دوستک مثل که تصورش وایم غلا کار چوش خب اگه دوستین هر چیزی چه خواهش کنین ده یه چیز زیاده ده مقابل ده نه رفتم در روسیت مثل کلیف هم ده فوق فهمید دباوت کنین یادید زیاده هر چند چیز لیف دور وید اگه نویدی و سوال وید اگه موضوع قطع سوال پیشتین اگه نوید دام و یک افتار جستم ادمینی دوستی ده چیز موضوع تکرار کنی سوال مولا فوق من نگابون یک برگه زندگیت مشغول داشته یک برگه صحبت فوق وقت تمام مقدس سبد و تا هفته
تشکر استاد پامیرزا در قلاب گپین و سلامت وید. خب هفته دیگه واس ادمین مخوش که دیده ارائه موضوع یه دیگه موضوعی هر چیز سفید و وارده هم دیگه ور تیاره انجا هم آخر ساعت آخر روز تم موضوع تعیین ماکینه تا سفردی موضوع تعیین سکنید و سلام دوستین قد شریک کنم.